ما تو این دوره روی دو تا علم صرف و نحو متمرکز میشیم. صرف در لغت یعنی عوض بدل شدن، تغییر پیدا کردن و متحول شدن، و در اصطلاح کاربردیش یعنی تغییرات مختلفی که روی اسم و فعل توی عربی خواهیم داشت، چون بعدا خواهیم گفت که حرف هیچ تغییری توی زبان عربی نخواهد داشت. تغییر اسم و فعل چجوریه؟ این که مثلا کتاب تبدیل به جمع بشه و بشه کتب، یا اینکه فعل ماضی گذشته کتب نوشت تبدیل بشه به فعل مضارع حال یکتب می نویسد. موضوع صرف دقیقاً همین تغییراته، یعنی اینکه اولا چطور و در چه چارچوبی تغییرات ممکن و مجازه، و دوم اینکه راههای تشخیص تغییرات در اسم و فعل چیه. نحو هم درباره نقش کلمات در جمله بحث میکنه، مثل اینکه یک کلمه توی جمله فاعله یا مفعوله. اقسام کلمه هم 3 تا هستن، یعنی هر کلمه‌ای که میبینید از 3 حال خارج نیست، یا اسم یا فعل یا حرفه.